علیکم دوستان عزیز، خوش اومدین به کانال ما. امروز ما تارت تیار میکنیم. ویدیوی ما را تا آخر تماشا کنین. اینجا 4 قاشق عسل گرفتیم. مسکر میدوزیم. در اول پس میمونه میشه آوش و مسکش. یک قاشق کلان سودا میدوزیم. خیلی تیز میکنیم میشه. اینجا 5 دانه تخم گرفتیم. 100 گرم شکر میدوزیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک قاشقچه ونیلی. کم آرد میدوزیم. نمیره کم که میدوزیم در درش. باید بشوه ما در لیست میدوزیم میشه. در خوب کم نمیشه. این کارش ما پخته. اینجاشو میبریم. ایبانش نمیخواد میبریم. با ایبانش دو بولک میکنیم. یک 180 گرم مسکره میکسر میکنیم. این یک قاشق میدوزیم میکسر میکنیم. کریم ما تیار شد. کارمون کریم میکنیم. در اینجا شیرده 2 قاشق شکر دوخته.
بلندر معده کردیم. گردوش میکنیم. Махорка кадем та було шоколад میکنیم. Беремо шоколад та олд میکنیم برای بالای تورت. کم تر شیر میدازیم. نمیخوای آوش کردیم در میکروویو. انا دوستان تورت ما تیار شد. خالدینک ده میمونم 2 ساعت بسته. ما از بالای سموسه را در خالدینک داشتیم. از میکنیم سموسه رو پیچونیم. نشدیم در بلوش زردی تخم میشکیم. سموسه‌های ما تیار شد. دوستان تورت من از خالدینک گرفتیم. بازی میبریم شب. انا دوستان تورت ما تیار شد. ما میخوریم. والله اینا کاری با مزهش برم تیار کنیم.
لایک بر سر کلکلیکا فراموش نکنید. خواهد نوارهای آینده. خدا نگهبانتان باشه.